شرطهای روزه نزد فقهای مذهب حنفی سه قسم است. قسم اول شرطهای وجوب است و آن دارای سه شرط است. یعنی به شرط بر انسان روزه فرض می شود که در او این سه شرط وجود داشته باشد: یکم اسلام، دوم عقل، سوم بلوغ. اسلام یعنی مسلمان باشد، پس بر غیر مسلمان روزه فرض نمی شود. عقل یعنی عاقل باشد، پس بر انسانی از عقل بیگانه و انسانی که دیوانه است روزه فرض نمی شود. بلوغ یعنی به بلاغت رسیده باشد، پس بر کودک نابالغ روزه فرض نمی شود. قسمت دوم شرطهای وجوبی ادا است و آن دارای دو شرط است. یعنی به شرط انجام و ادای روزه لازم می شود که این دو شرط وجود داشته باشد: یکی صحتی و سلامتی، دیگر اقامت یعنی مقیم و در وطن بودن. پس بر انسانی که بیمار و یا در سفر است روزه گرفتن لازم نمی باشد. برای آنها اجازت است که روزه نگیرند، ولی بعد از صحت شدن و به وطن برگشتن چند روزی که روزه نگرفته اند قضا می دارند. فراموش نکنید که با اندک بیماری نباید روزه را ترک کند، بلکه طبق مشورت طبیب ماهر و متخصص فن اگر روزه ضرر می کرده باشد یا بیماریش را زیاد می کرده باشد، در این صورت برای او فعلا انجام و ادای روزه لازم نمی باشد. ولی البته بعد از صحت شدن چند روزی که از رمضان فوت شده است قضای روزه آن را باید بیاورد. قسمت سوم شرطهای وجوب صحت ادا است و آن هم دارای دو شرط است. یعنی برای صحیح و درست شدن روزه دو شرط است: یکی پاکی از حیض و نفاس، دیگر نیت روزه. زن اگر در حالت حیض یعنی عادت ماهیانه و یا در حالت نفاس یعنی حالت بعد از تولد تا 40 روز یا طبق عادت زنها اگر در چنین حالت باشد روزه گرفتن او صحیح نمی شود. همچنین اگر کسی به نیت روزه بدارد روزه اش صحیح نمی شود. در این موضوع اگر نافهمی باشد البته از عالمان دین و شخصانی که از این مسائل آگاهی دارند البته بپرسید. به حواله الفتاوی الهندیه معروف به فتاوای عالمگیری جلد 1 صفحه 215. 11 ماه غرق بودی در گناه، فرصت است 1 ماه که برگردی به راه. روزه داری حکم شرع و سنت است، جزو رکن دین برای امت است. 11 ماه غرق بودی در گناه، فرصت است 1 ماه که برگردی به راه.